تو قابل عقل خود را کار فرما. اشارت های من هستند فهما. به تو فهمانم اسرار یگانه که بود آن میوه جنت بهانه که به آن نیز میماندید محجور شما را بیگمان میکرد و دور. اگر خواهی بدانی که سبب چیست همه این سوز و ساز این تاب و تب چیست بیا با من که اسرارش گشایم به چشمی تو حقیقت را نمایم از آن خانه بگردد اشتیاق روم با تو بس از این صبر و طاقت. به حال خود گذار این قابل زار عذابش زر باشد های علمدار. شنیدی با پدر آخر چه ها گفت سخنهای قبیح و ناسزا گفت چنین آسیزی چیزی نیست رازی نه از آینده و امروز ماضی. جهان پهنای زیبایی سندوز گشاده چشم گلهای دلافروز خدا بر ما چنین نعمت رساند و توصیفش زبان عاجز میماند. عجب وقتی بلند از این که ما هم در این گلشن نشسته شاد خدا حیات ما خوش و آباد باشد از این منظر خدا هم شاد باشد. یقین کرده از اینها را شریعت در این بابا سخن کردن چه حاجت. تو محبوبی منی بیشک و تردید گیر و شریعت هم لیزید سبا از بی زلفت شد معطر از آن گل غنچه ها باشد منبر شدم مست از دو دلفن برافشان به حسن روی تو مفتون حیران. بیا بر سیل گلشن برای نشاط و شادی خوشی اگر بر آسمان ها ببینی ابر حتی سرخ و سوزان ولی نیکو نظر سازی دروغ است همان آتش بود خورشیدی تابان. اگر از سنگ روید نونهاله ضرر نارد به وی هرگز شماله به یک سو واگذار این جوشنت را به تیغ عقل خود کش دشمنت را. اگر انسان هنر داری تو بیشتاب شوی در هر میدان زفریاب. و من تختی سرای لاجوردی عجب دنیای زیبا کشف کردی. تو حالا این همه از دور دیدی اگر چی جاذب و پرنور اگر از تصدیق ببینم چون بگردم عجب مفتون عجب مجنون بگردم. مگر تو بوده ای مفتون و دلریش به زیبایی واقعی از این پیش؟ بله دل داده بودم گویمش راست به اقلیمه که در حسن یکتاست همه زیبایی عالم سراسر نمیگردد به حسن و برابر. اگر داری چنین صاحب جماله چرا از وقت خود این قدر مالی؟ پدر گویا که این عشقت گناه است. چه گفتی در جواب؟ آیا گواه؟ نگفتم هیچ قبلگاه است. مگر تو دادرت هم دوست داری؟ بله همچون برادر خشواری دیگرها هم فرابست دوست دارند. پدر با وی قریتر هم خداوند. بله چون پدر همه را دوست دارد چه جای شبه من هم دوست دارم. تو پینداری که آن پروردگارت از این مهرت به تو رحمه نماید و تو نه بلکه بهر دوست دارش دری جنت به حابیل میگشاید.
به ذهنم هم نمی آید چنین ها. تو غافل از کجا میدانی این فال؟ خیالم گشته با چیزی دیگر بند. قرین هستی عجایب با خداوند، ولی تو با خدا دایم کرازی. شما سیاره را فاجعه کرده. از این چی میخواهید ای ذات جاوید؟ برای حکمرانی باشد این کار. برای حکمرانی؟ این چی است را؟ به تو فهمانم اسراری بزرگه که آن باشد زیافکاری بزرگه. من و او را تو میدانی که آیم که ما به انتها دو ابتداییم. شما چی خواهشی ناچیز دارید؟ بدین تخم وصال او بکارید. به ما واصل شدن در چرخ اخضر یقین دان که به مرگ است آن برابر. و من تخت سرای لاجوردی عجب دنیای زیبا کشف کردی. شناخت و عشق اگر مرگ است بر من، کنون هرگیز نمی ترسم ز مردن. با قلبت گوش انداز ای بصیرت. صدای انتقام آید ز حسرت. برای حق شناسی دو برادر به قربانی همه آماده است. در این باره چی میدانی به من گوی تا که نگردم با هر سوی سرسام. نمیخواستم بگویم لیک ناچار مرا از بس که تو ساخته آن بادا. خبر داری که دیشب دادری تو به صحرا رفته بود با خواهر تو. چنان کردند آنجا عیش و عشرت کز آن شد غلظارت با کراهت. کنون این غله مطلوب کی دیگر؟ خدا قربانیت را کی پذیرد؟ دروغ هستن این تهمتی خوش. هوایش بهتر از نکت مشک که حابیل دادری من نیخیصلت ز دستی اون نمیاید خیانت. و تو کی میدید قول و کفالت که از دادر نمیخیزد رضاوت؟ همان روزی که حابیل شد تولد نبودش انتخاب اختیارت. کنون هم دوست بودن یا که دشمن به دست او نباشد این ز قسمت. حقیقت جسته آخری کار بماندم لا بین چار دیوار. بفهمیدم در این چرخی مینو ندارم قدر و قیمت. یک سری مو بیراو بر منزل خود رفیق یا بیتاب دل خود. حقیقت را فقط بکافتی تو در آن راهی قسمت یافتی تو.
برو قربانی و خیرات بنمای در آنجا نسل آدم را بیفزای برای خوردن و نوشیدن و کار برای خنده و گریه بسیار ولی آگاه می‌سازم که زینهار گناه کرده مگو ما را سببگاه